چای قایق و رازهای پشت پرده ربوده شدن زلالا هاشمی از زبان شوهرش برملا شد. آیا به واقعیت شوهر زلالا هاشمی در اختطاف وی دست داشته است؟ زلالا هاشمی در چه وضعیتی و در کجاست؟ زلالا هاشمی چرا دیگر به کارهای هنر موسیقیش نپرداخت؟ اکنون وضعیت سی زلالا هاشمی چگونه است؟ زلالا هاشمی چرا دیگر به کارهای هنر موسیقیش نپرداخت؟ من در این ویدیو پیرامون حقایق همین ماجرا خواهم پرداخت، پس در ادامه با کانال دنیا اینفو باشید. سلام و سلامتی نثار تک تک شما دوستان و همراهان ارجمند کانال دنیا اینفو. شما را خوش آمدید میگم به یکی دیگر از ویدیوهای جذاب و دیدنی این کانال. اگر دوست کانال دنیا اینفو باشید، پس برای حمایت هرچی بیشتر از این کانال علامت سابسکرایب را فشار دهید تا ویدیوهای دیگر کانال دنیا اینفو را از دست ندهید. زلالا هاشمی دختر خانم جوان، موفق، چهره شناخته شده و محبوب در میان مردم افغانستان است. علاقمندان و دوستداران خاص خودش را دارد. زلالا هاشمی کار در هنر موسیقی افغانستان را از برنامه ستاره افغان تلویزیون جهانی طلوع آغاز کرد. وی اصالتا پشتون بوده است و در این برنامه حمایت گسترده از طرف جامعه هنری افغانها و بالخصوص جوانان کشور شده است. زلالا هاشمی توانست مقام دوم را در برنامه ستاره افغان تلویزیون طلوع از آن خود کند. این همه در حالی است که زلالا هاشمی بعد از ختم برنامه ستاره افغان کاملا راه هنر موسیقی را ترک کرد و ازدواج کرد و دلیل دوری زلالا هاشمی از هنر موسیقی ازدواجش بوده است. این همه در حالی است که تازه تصاویر زلالا هاشمی در صفحات مجازی دست به دست می شود که این دختر خانم هنرمند در کابل ربوده شده است و این خبر از طرف شوهر زلالا هاشمی تایید شده است. زلالا هاشمی اکنون از وضعیت صحی و جزئیات بیشتر در دست نیست، اما به گفته دوستانش زلالا هاشمی در کابل کشته شده است. تا کنون جزئیات بیشتر این ماجرا در دست نیست. ما آرزو داریم خبرهای نشر شده در صفحات مجازی حقیقت نداشته باشد. زندگی خوشوارابی برای زلالا هاشمی با جمعی جوانان کشور از بارگاه عزت الله تمنا دارم. عزیزان و همراهان ارجمند کانال دنیا اینفو، شما هم نظریاتتان را در بخش کامنت با من شریک بسازید. این ویدیو را با علاقه‌مندان و دوستان زلالا هاشمی به اشتراک بگذارید. اگر دوست کانال دنیا اینفو باشید، پس برای حمایت هرچه بیشتر از این کانال علامت سابسکرایب را فشار دهید تا ویدیوهای دیگر کانال دنیا اینفو را از دست ندهید. تا درود دیگر، بدرود.